صد مهر و وفا میان دوستان باشد. دوستان مرا خدا نگهبان باشد. دوستانم، روز سعید جمعه مبارک باشد. خدایا در این روز سعید جمعه همه بیماران را شفا، همه زندانیان را رها، همه دردمندان را دوای بده. زیباترین سرنوشت را برای دوستان عزیز من، برای آن نفرانی که عین حال این صدای من را میشنوند، برای تمام مردم سرزمین تاجیکستان، برای مادران عزیز، برای خواهران عزیز، برای جوانمردان تاجیک ارزانی بدان. پروردگارا هرگز دستی کم و دردی غم را نبیند. مردم عزیز تاجیکستان بگذار همیشه خنده در لبانشان ویدا باشد. پناهگاه بجز کوه خدا نیست، زی قرآن خدا بهتر شفا نیست. همه جوی اگر راه حقیقت، راه بهتر زی راه مصطفی نیست. روز سعید جمعه مبارک باشد. دوستان گرامی، خدا حافظ. العروش الظالمين واقطع رؤوس المعتدين واغلظ وأدب من بغى واضرب بنانا والوتين. العروش الظالمين واقطع رؤوس المعتدين واغلظ وأدب من بغى واضرب بنانا والوتين.